بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سروران گرامی، بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با مباحث ایمانی در خدمتتان می باشم. همونطوری که ملاحظه می فرمایید، در نشست‌های گذشته مباحثی در مورد معجزاتی که برای سرور بشریت علیه الصلاة والسلام اتفاق افتاده، به اتفاق یکدیگر بعضی از این معجزاتی که برای سرورمان علیه الصلاة والسلام رخ داده، به اتفاق یکدیگر مسائلی به سمع و حضور شما سروران گرامی رسانده شد و در این نشست می‌خواهیم در مورد یکی دیگر از معجزاتی که برای سرورمان علیه الصلاة والسلام اتفاق افتاده باز هم مسائلی به سمع و حضور شما سروران گرامی برسانم. این مبحث ارتباط دارد به جریان هجرت مصطفی علیه الصلاة والسلام، یعنی اینکه این معجزه در سفر هجرت پیامبر علیه الصلاة والسلام اتفاق افتاده. همانطوری که بحث هجرت در قرآن کریم بازگو شده و همان گونه که بحث هجرت در سیرت نبوی علیه الصلاة والسلام در روایت‌های صحیح روایت شده است و همان گونه که در واقع در تاریخ اسلامی ما بحث هجرت توسط نویسندگان بزرگوار مسائل مهمی و نکات ریزی و در واقع بحث هجرت به طور وافی و کافی شرح داده شده. این معجزه ارتباط به این دارد، برای اینکه رسول الله علیه الصلاة والسلام پس از اینکه از مکه به مدینه مهاجرت فرمودند، در اونجا پس از وارد شدن به مدینه رسول الله علیه الصلاة والسلام به اتفاق یار غارش صدیق امت رضی الله عنه، اهل مدینه، ساکنین مدینه و اون اصحابی که رضی الله عنهم که در مدینه مقیم هستند، هر کدام از این بزرگواران در واقع این افتخار رو داشتند و میخواستند که این امتیاز کسب نماید، برای اینکه پیامبر بزرگوار اسلام علیه الصلاة والسلام مهمان اونها باشد و یا اینکه حتی در کنار یک منزلی از منازل اونها در واقع اقامت گزیند. از این بابت زمانی که سرور بشریت علیه الصلاة والسلام وارد مدینه شدند و سوار بر شترش بود، اینجاست که یک جمله مهمی فرمایش دادند، فرمایش شیوایی داشتند و اینجاست که این معجزه ظاهر می شود. همونطوری که عرض شد، الان همه مردم به استقبال پیامبر علیه الصلاة والسلام جمع شدند، سرود می خوانند و شاد و خوشحالند. اما اینجاست که شادی و خوشحالی این بزرگواران و یا هر کدام از این بزرگواران، اینجاست که پیامبر علیه الصلاة والسلام در نزد او، در منزل او و یا در جوار او سکنا گزیند. از این بابت هر کدام سعی داشتند که شتر پیامبر علیه الصلاة والسلام به سمت و سوی منزل خود دعوت کند و یا اینکه از پیامبر علیه الصلاة والسلام پذیرایی میکردند. لیکن رسول الله علیه الصلاة والسلام در اینجا
فرمایش دادند که دعوها فانها مأموره. زمانی که پیامبر علیه السلام ملاحظه فرمودند که هر کدام از این افراد اشتیاق دارند که در واقع شتر پیامبر علیه السلام به سمت سوی منزل خودشان سوق دهند، اینجاست که پیامبر فرمودند علیه السلام ترک و رها کنید او را، یعنی کاری به این شتر من نداشته باشید. این مأموریت دارد و این مأموریت در واقع از جانب الله واحد عزوجل می باشد. دعوها فانها مأموره و یا اینکه خلوا سبیلها فانها مأموره، یعنی اینکه او را ترک و رها کنید، مأموریت دارد و طبق مأموریتی که به او محول شده همانجا همان شتر مسکن و اقامتگاه خودش انتخاب میکند. اینجاست که این معجزه در این سفر برملا می شود. اینجاست که این معجزه نبوی در این سفر هجرت و پس از مشرف شدنش به مدینه منوره ظاهر می شود و شتر در نهایت به همان گونه که پیامبر علیه السلام فرمایش دادند و به همان گونه که از جانب الله واحد عزوجل به او مأموریت داده شده، در همان منطقه و در همان جا در واقع اقامت گزید. در محلی و یا منطقه‌ای و یا در بین منازلی که در واقع دایه های پیامبر علیه السلام در اونجا تشریف داشتند و اینجاست که این معجزه حاصل می شود و پیامبر علیه السلام پس از اینکه شترش در همانجا انتخاب می کند، اینجاست که یکی از اصحاب رسول الله علیه السلام به نام ابو ایوب انصاری رضی الله عنه این افتخار نصیب او می شود که پیامبر علیه السلام در منزل او اقامت کند و این افتخاری بود برای ابو ایوب انصاری رضی الله عنه که مهماندار رسول الله علیه السلام باشد. از این رو ابو ایوب انصاری رضی الله عنه خدمتگزار پیامبر علیه السلام در طول مدتی که سرور بشریت علیه السلام مهمان او بود خدمتگزاری میکردند به اتفاق خانواده محترمش. و اینجاست که این سفر هجرت به اتمام رسید و این معجزه بزرگ که پیامبر علیه السلام فرمایش دادند خلوا سبیلها فانها مأموره و یا اینکه دعوها فانها مأموره، اینجاست که این معجزه ظاهر شد. اما قبل از اینکه این روایت به سمع حضور شما قرائت شود که اختصاص دارد به این معجزه بزرگ، اجازه بفرمایید نکاتی مهم و یا مباحثی در مورد هجرت رسول الله علیه السلام داشته باشیم. چگونه و چرا پیامبر علیه السلام تصمیم گرفتند که مهاجرت فرمایند، خانه و دیار و کاشانه خودش ترک و رها کند؟ بحث هجرت یک بحث وسیعی می باشد و اگر خوب دقت کنیم در طول 13 سالی که پیامبر علیه السلام در مکه تشریف داشتند و مشغول دعوت بود، اونجاست که پیامبر علیه السلام در طول این مدت بنا به اون شرایط سختی که در مکه وجود داشت و بنا به وجود شرایط سختی که برای پیروان خودش از طرف مشرکین قریش اعمال میشد و همچنین بنا به وجود فشارهایی که بر پیروان رسول الله علیه السلام اعمال میشد و با توجه به دید وسیعی که رسول الله علیه السلام داشتند بر این که برای
نشر این دین، برای نشر قرآن و سنت، برای نشر این دینی که الله واحد عزوجل او را برای در واقع صلاح بشریت آورده است. اینجاست که رسول الله علیه السلام برای تعدادی از یاران خودش، از شاگردان ممتاز خودش، از قشرهای مختلف، از قشر ضعیف و درمانده، از قشر باسواد، از قشر تاجر، از طبقات مختلفی که در مکه بودند، از این افراد که به رسول الله علیه السلام در طول این مدت ایمان آوردند، اینجاست که رسول الله علیه السلام بنا به مصلحت دین و مصلحت ترویج و نشر دین مبین اسلام، اینجاست که سرور بشریت علیه السلام به بعضی از طرفداران خودش، یاران خودش اجازه دادند که مهاجرت کنند و اینجاست که هجرت هایی صورت گرفت، هجرت هایی از مکه به مدینه، از مکه به حبشه و به سایر و به دیگر نقاط جهان هجرت هایی صورت گرفت، همونطوری که هست بنا به اون مصالحی که رسول الله علیه السلام داشتند. قسمی از مسلمانان با توجه به اینکه ایمان آوردند و به رسول الله علیه السلام ملحق شدند، اینجاست که از جانب مشرکین قریش، از جانب بزرگان قریش و در رأس اونها امثال ابو جهل و غیره، اینها زمانی که متوجه می شدند یک شخصی از طبقه ضعیف جامعه امثال بلال بن رباح رضی الله عنه یا عامر بن فهره رضی الله عنه و دیگران و یا اینکه سمیه رضی الله عنه و دیگر اصحاب رسول الله صلی الله علیه و از قشر مردان و زنان، زمانی که ملاحظه می شدند یک شخصی که در واقع برده است، کنیز است و دین آبا و اجداد، این دین منحرف، این دینی که مملو از خرافات و شرکیات است، اون آیینی که ابو جهل ها بر اون بودند، زمانی که ابو جهل ها ملاحظه می کردند این گونه افراد به سرور بشریت علیه السلام، به این دین الهی، به این دین آسمانی ملحق می شدند، ابو جهل ها خشمگین می شدند، ناراحت می شدند که چرا و چگونه این افراد به محمد ملحق می شود. و اینجاست که شروع کردند به سنگاندازی های مختلف، شروع کردند به برنامه ریزی های مختلف، شروع کردند به این که کاری انجام دهند که جلو دعوت رسول الله علیه السلام بگیرند، مانعی باشند، سد منیعی قرار دهند بر این که این دعوت منتشر نشود. لیکن الله ذوالجلال، خالق بشریت، آفریدگار عالم عز و جل، اون اللهی که سرور بشریت علیه السلام برای امر دعوت انتخاب برگزیده، برای راهنمایی و هدایت بشر او را ارسال نموده است، بی شک حافظ این دین می باشد. و اینجاست که می فرمایند انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون، این قرآن ما نازل کردیم و از او محافظت میکنیم. اینجاست که هر چقدر که ابو جهل ها در نظر داشتن، تلاش کردن، سعی و کوشش خودشون نمودن برای اینکه جلو نشر این دین بگیرن، مانعی باشند، سدی باشند در مقابل ترویج و نشر قرآن و سنت. یکی از مسائل مهمی که در رأس
امور قرار دادند و یکی از موارد مهمی که اتخاذ نمودند این است که فشار بیاورند، فشارهای فیزیکی و روانی، فشارهای مختلفی بیاورند، هر نوع آزار و اذیت، هر نوع شکنجه اعمال کردند، به لحاظ روحی روانی تخریب می‌کردند تا اینکه افراد از کنار سرور بشریت علیه الصلاة و السلام پراکنده نمایند. اما همونطوری که عرض شد صاحب این دین و این شریعت الله ذوالجلال می باشد. از این بابت الله ذوالجلال به این دین عزت داد. نه تنها ابو جهل ها موفق نشدند که جلو این دین و جلو نشر این دین سد منیعی باشند، بلکه روز به روز هر چقدر که فشارها بیشتر می شد، آزار اذیت ها بیشتر می شد، شکنجه ها اعمال می شد، در مقابل طرفداران رسول الله علیه الصلاة و السلام، حامیان پیامبر علیه الصلاة و السلام و کسانی که به این دین گرایش پیدا می کردند روز به روز افزوده می شدند، روز به روز به این تعداد افزایش می یافت. از این بابت با توجه به این فشارهایی که وجود دارد و موجود هست، اینجاست که رسول الله علیه الصلاة و السلام به پیروان خودش اجازه داد کسی که میتواند و بخواهد هجرت کند مهاجرت کند، منعی نیست، چرا که در این هجرت فواید زیادی خواهد بود. از یک طرف اون افراد ضعیفی که در واقع نمیتوانند خودشان را از خودشان حمایت کنند و نمیتوانند در مقابل ابو جهل ها ایستادگی کنند، خودشان را از آزار و اذیت و شکنجه ها حفظ میکنند، در امان خواهند بود. از طرف دیگر همین افراد و دیگر افراد که از طبقات مختلف جامعه مهاجرت میکردند، اینجاست که این دین نشر خواهند کرد و از این بابت پیامبر علیه الصلاة و السلام مهاجرت را به پیروان خودش اجازه دادند و در نهایت رسول الله علیه الصلاة و السلام پس از 13 سال اقامت در مدینه باز هم خود علیه الصلاة و السلام قصد هجرت نمود، بلکه فرمانی از جانب الله واحد عز وجل تلقی نمود بر این که مهاجرت نماید. همین مبحث به اتفاق یکدیگر به نشست آینده واگذار میکنیم. آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.